رابین سلام. سلام، خوبی؟ حال شما خوبه؟ مرسی. البته اینا که من باید دارم به شما میگم حدس و فرضی هست، یعنی در بردش تحقیق نکردم، یعنی که بفهمم درست یا نه، ولی میگن جهان وطنی یا جهانگری یا گلوبالیست مثلا تو تجارت خیلی تاثیرات مثبتی تو کشور رو گذاشته. درست، اینا برای مدرک داریم، این با مدرک، این درسته، این حرف شما، این حدس و گمان نیست، اینو ما میتونیم خیلی راحت نشون بدیم. گلوبالیزم نفع مثلا میگم مثلا گلوبالیزم نفع دنیاست و به نفع همه تکتر همه کشور است. مثلا بریتانیا از اتحادیه اروپا خارج شده، لحاظ اقتصادی ضرر خورده. بله به شدت به ضررشون خورده. این یک چیزی که از اقتصادی دیگه کاملا ثابت شده، یعنی یه چیز این که با بیایم با طور فلسفی بخوایم بیا رو بحث بکنیم و بیایم حدس بزنیم که مثلا حالا خوبه یا بده، این کاملا به طور اصلا انقدر براش سند وجود داره که اصلا دیگه جای بحث نمونده. چی باعث میشه مثلا همه پرسه شده بود تو بریتانیا یه عده به این رأی مخالف دادن که بیان بیرون، چی باعث میشه مثلا همچین خیلی فکر کنن مردم؟ ترس از مهاجرین و اینکه اصلا نمیدونستن دارن به چی رأی میدن، یعنی اطلاعاتشون از اینکه به چی داشتن رأی میدادن خیلی پایین بود. یکی این بود، این البته خیلی چیز شده، خیلی تحقیق شده که چرا مردم اینجوری رأی میدن. یه ترس از مهاجرین داشتن و اینکه هم پیچیدگی چیزی رو که داشتن بهش رأی مثبت رو میدادن هم خیلی نمیدونستن. و میگن عده این که رأی دادن بیشتر به سنای بالاتر بودن، مثلا جوان یا چیز نبودن. بله، محافظه کار بودن، راستگرا بودن، از مهاجرین میترسیدن، میخواستن، فکر میکردن که اگه تو اروپا بمونن تمام این از خاورمیانه و آفریقا میان تمام کشورشون رو فتح میکنن، کشور رو از دست میدن. از ترس این اومدن گفتن ما از جدا شیم. نه، منظور مثلا سنهای چرت به بالا. خب بله، چون سنهای بالاتر معمولا یه مقدار چیزترن، محافظه کار و راستگراترن. برای همین بیشتر بین اون نامه. این حدث منه، اینو من خودم نگاه نکردم. من برم سراغ صداتون برام قطع و وصل میشه. خیلی خوب، صدای من خوبه تو لایف چت؟ به من بگی. بعد خب رابین حرف آخرت هم بزن که من بعد برم سراغ مسلم و آریا. در مورد شیطان پرستی شما گفتید دین نیست، من رفتم دیدم وارد وبسایتش میشم، تو وبسایت استندی تمپو میگفتن مثلا تمپو. دین نباید با دین میتونه خرافات دو جدا جدا باشه، یعنی میتونه دینی داشته باشه که به ماورا طبیعه اعتقاد نداشته باشه. خب تعریف بر اساس تعریفی که من برای دین دارم و تعریفی که من استفاده میکنم از استادایی که دین شناس هستن، تعریفی که من استفاده میکنم بدون خرافات معنی نیست که ببین دین دو تا چیز هست که دین باید یک سری عقاید باید داشته باشه که دین حساب بشه، یکی اعتقاد به ماورا طبیعی است، خب، یا خرافات، یکی دیگرش هم اعتقاد داشتن ریچوال، چی میشه؟ ایمان، آداب و رسوم. نه، ایمان نه، رسوم، آداب و رسوم درباره دینشون. خب یعنی ببینیم مثلا کمونیستی رو خیلی مثلا میگن دین، نه این دین نیست به خاطر اینکه عقایدی به ماورا طبیعه نداره. خب هر عقیده بدی رو نمیتونیم بهش بگیم دین. یا اینکه مثلا یه کسی مثلا فالگیری چایی، این دین نمیشه، برای اینکه مثلا به اندازه کافی آداب و رسوم خاص فرهنگ خودش نداره. حالا مثلا یه چای اینجوری هم زده نگاه کردن، به اندازه کافی خودش آداب و رسوم پیچیده خودش نداره که بتونه بگی مثلا
فال چای رو بشه اسمش رو دین گذاشت. خب یعنی با اینکه این ماورا و طبیعه خرافاته، بنز کافی آداب و رسوم خیلی منظم خاص خودش رو نداره که بتونه دین حساب بشه. پس باید آداب و رسوم پیچیده و خاص خودش داشته باشه یک، و باید به عقاید به ماورا و طبیعه داشته باشه. این دوتا با هم میشه دین. خب حالا یه کسی دیگه، بعضی دیگه میان از یه چیز دیگه دین و تعریفای دیگه استفاده میکنن، خب بر اساس اون تعریفا ممکنه یه چیز دیگه دین باشه نباشه. من از این تعریف دارم استفاده میکنم. مراسم، ها قاسم میگه مراسم مذهبی. بله بله، مرسی. و یه سوال دیگه که برام مطرح شده، چی باعث میشه مردم ملی‌گرا بشن؟ چی باعث میشه مردم ملی‌گرا بشن؟ قبیله گرایی. مثلا چرا مثلا خواهیم با هم دیگه متحد بشیم؟ قبیله گرایی یک میل ژنتیکی هست که ما داریم. من میوت میکنم من که صدا پشت از پشت شما من هم جواب میدم بعد میرم سراغ نفر. ما قبیله گرا هستیم. ما به طور ژنتیکی از لحاظ تکاملی کاربرد داشته که وقتی که ما توی طبیعت زندگی میکنیم گروهی رو که باش به دنیا اومدیم و تشخیص بدیم از گروهی که بهش تعلق داریم و گروه هایی که بهش تعلق نداریم و به عنوان یک خطر که باید گروه باید ازش که گروه خودمون رو باید ازش محافظت کنیم، یعنی نسبت علیه حمله های اون گروه های خارج از قبیله ما. خب یعنی این قبیله گرایی توی طبیعت خارج از زندگی متمدن کاربرد داشته، نه کاربردی که مثلا ما امروز میشناسیم به عنوان مثلا کاربرد برای زندگی شخصی ما یا کاربرد برای زندگی تو توی دنیای متمدن، کاربرد برای بقای ژن اون قبیله این بود، اینو داشته که ما به مغزمون یه جوری طراحی بشه تو طبیعت که قبیله گرا باشیم، که از هم قبیلگی های خودمون، از کسایی که تو قبیله خودمون هستن محافظت بکنیم و هر خطری رو به قبیله ما رو ازش، مثلا اگه خطری به قبیله ما بود و به خاطر حفاظ این قبیله بریم. یعنی توی طبیعت یک مغزای حیوانایی که جامعه گرا هستن جوری طراحی شده که به جای اینکه محافظت فقط از شخص بشه، محافظت از قبیله بشه. خب این کاربرد خیلی بیشتری داشته برای بقای ژن تا، یعنی اگه همه با هم همکاری بکنن باعث میشه که یک ژن بیشتر بقا پیدا کنه. خب مشکل اینه که تو طبیعت وقتی که ما مغزمون جوری طراحی شده که قبیله گرا باشیم، تو طبیعت ما هیچ وقت مغز ما برای زندگی متمدن امروز کافی نبوده، برای اینکه توی قبیله مثلا ماکسیموم 150 نفر ممکنه توی قبیله باشه. خب ما الان اگه بخوایم هر کسی خارج از 150 نفر تو قبیله که مثلا میشناسیم و دشمن حساب کنیم توی این زندگی دنیای جهانی الان خیلی با همکاری که همکاری، ببین ما الان تو دنیای زندگی میکنیم که همکاری فقط با هموطن و همشهری و همقبیله‌ای و همنژادی و اینا کاربرد نداره. ما باید بتونیم با هر کسی هر جای دنیا، همه به خاطر بقای انسان و پیشرفت انسان، ما باید بتونیم همه انسان‌ها رو با خودمون یکی حساب بکنیم. خب یعنی این مغز ما جوری که طراحی شده تو طبیعت کاربردش الان تو زندگی پیشرفت امروزی کمه. ما باید بتونیم علیه یک سری امیال طبیعیمون بتونیم یه جوری رونا غلبه کنیم که همه انسان‌ها رو با تو تیم خودمون ببینیم. یعنی اینکه به جای اینکه تیم ما علیه تیم بقیه انسان ها باشه به خاطر اینکه نژادشون فرق داره یا کشورشون فرق داره یا هر چیزشون یا زبانشون فرق داره، به جای اون طرز فکر رو رواج بدیم که انگار ما همه با هم هستیم. درسته؟ این باعث پیشرفت جهان بیشتر خواهد شد. این آریان چقدر عصبانیه. آریان من دیدم هست، منتظری میارم مدلا. خب رابین من برم سراغ آریان چون خیلی منتظره. ممنون، خدا ممنون رابین جان.